فرستاده را برون کرد گرد، سری شاه خاور مرو را سپرد. یکی نامه بنوشت نزدی نیا، پر از جنگ و از چاره و کیمیا. نخست آفرین کرد بر کردگار، دیگر یاد کرد از شهی نامدار. سپاس از جهاندار پیروزگر، کزوی است نیروی و فر و هنر. همه نیک و بد زیر فرمان اوست، همه دردها زیر درمان اوست. کنون بر فریدون از او آفرین، خردمند و بیدار شاهی زمین. کشاینده بندهای بدی، همش رای و هم فره ایزدی. به نیروی شاه آن دو بیدادگر، که بودند خونی ز خون پدر. سرانشان بریدم به شمشیر کین، بشستم به پولاد روی زمین. من اینک پسی نامه برسان باد، بیایم کنم هرچی رفته است یاد. سوی دیج فرستاد شیروی را، جهان دیده مردی جهانجوی را. بفرمود کان خواسته برگرای، نگه کن چی باید همان کن برای. و پیلان گردون کش آن خواسته، ببر تا دری شاه ناکاسته. بفرمود تا کوس روی ننای، برآمد ز دهلیز پرده سرای. سپه را ز دریا به هامون کشید، ز چندیج سوی آفریدون کشید. چو آمد به نزدیکی تمیشه باز، نیا را به دیدار او بود نیاز. برآمد ز دیج ناله کرنای، سراسر بجنبید لشکر ز جای. همه پشت پیلان به پیروزه تخت، بیاراست سالار پیروز بخت. همان مهد زرین به دیبای چین، به گوهر بیاراسته همچنین. درفشان ز هر گونه گونه درفش، جهان شده سرخ و زرد و بنفش. ز دریای گیلان چو ابر سیاه، دمادم به ساری رسید آن سپاه. به زرین ستام و به زرین کمر، به سیمین رکاب و به زرین سپر. ابا گنج و پیلان و با خواسته، پذیره شدن را بیاراسته. چو آمد به نزدیک شاه آن سپاه، فریدون پذیره بیامد براه. همه گیل مردان چو شیر یله، ابا طوق زرین و مشکین کله. پسی پشت شاه اندر ایرانیان، دلیران و هر یک چو شیر ژیان. به پیش سپاه اندرون پیل و شیر، پسی ژنده پیلان یلانی دلیر. درفش فریدون چو آمد پدید، سپاهی منوچهر صف برکشید. پیاده شد از اسب سالار نو، درخت نوایین پر از بار نو. زمین را ببوسید و کرد آفرین، بر آن تخت و تاج و کلاه و نگین. فریدون بفرمود تا برنشست، ببوسید و ببسود رویش به دست. پس آنگه سوی آسمان کرد روی، که ای دادگر داوری راستگوی. تو گفتی که من دادگر داورم، به سختی ستم دیده را یاورم. همم داد دادی و هم داوری، همم تاج دادی هم انگشتری. همه کامها دادیم ای خدای، کنون مرا بر به دیگر سرای. از این بیشتر اندر این جای تنگ، نخواهم که دارد روانم درنگ. بفرمود پس تا منوچهر شاه، نشست از پسی تخت زر با کلاه. سپهدار شیروی آن خواسته، به درگاه شاه آمد آراسته. بفرمود تا خواسته پادشاه، ببخشید یکسر همه بر سپاه. به دست خودش تاج بر سر نهاد، بسی پند و اندرزها کرد یاد.